داد نزن به خاطر من نمیتونم اجتماعی شم. خیلی سرد شدم به خاطر من تنها بودم اونو میمردن به خاطرم. نمیخواستم ولی یه صدای ریز میگفت که ادامه بدم. حسارای یخ تبدیل شدم به دست اشتهای من. فکر نکنم این راضیه به همین ولی ببین بازی بدیه. یارو درد کشه تا بگیره دیگه. اون یکی از گشنگی سیره، اونم جوونه ولی توی دلش پیره. ما سفید ببین الان داره دید میزنه ما رو. چجوری زندگی میکنیم که دوباره ولی نیست مثل قبل. سوالو نمیتونم بشینم ببینم تک تک ستاره دارن از اینان میرن. ببین دنیا من ادامه میدم سر به راه و بیرم. اینجا نباید داشته باشی اش باید به کلی بدبختی از خودت نشون بدی. سرسختی به دستام میگم بارون ببار. تو هم میتونی گریه کنی توی تنهای 100 سال یه بار. تنها کسی که میتونه داشته باشه کار داره توی مسجد توی ماشین روی کاشی. میگه ارادت میره بالاتر مال واسه آدمای بدتر و سیاتر. میگه بر تو هم میمالم برو گم شد دیگه نداری لیاقت. تو این دنیا هرکی بدتره واسه چیزای بهتری میارن. اصلا این دنیا نه وفاداره نه لیاقت. هرکی هم بابام ببی چه باید کنه به بدبختی عادت. دوروبریا همیشه خوبم بود تا اون جایی که بکشم بو از ماست. تا اون جایی که نشون بدی روی خوش. تا اون جایی که خرج کنی نگه حیف پول. حیف اون روزها که گذشتن ها. یه وقتایی هم میافتادی فکر فردایی که معلوم نیست خوشی باشی یا میکنه درد همراهی. همراه کلی فکر و دغدغه ارس خوردن سر یه چیز مسخره. تو که کار کنی بکنی تلاش فایده هر کاری کنی میگه بی فایده ای. میگن فقط دنبال پولی به دنبال آرزوها. میگم مگه مجبوری حالا هر جوری داداش واسه خوشبختی میزنن تو سر گذشته که نون در میآوردی به بدبختی. دیگه تو سرد شدم ندارم حسی واسه این باهات شدم بگم از دردی که داره تمام میشه قصه. استعدادای مملکت واقعا حیف نیست خدای حیفه. مثل سگ کار کنی بکنی تلاش باز بهت بگن نفله. همش دنبال فرصت هی میگیری غصت میچه یه پیچن یه جا نسخت. کاری نداشته باش به دستخط. باید گوش کنی به حرفم که چی میگم از اول ماجراجویی که 50% داره وجود. با حرفای منی که به ذهنم میکنه رجوع. برعکس همه من خوبی کردم ولی بدی دیدم آدم ها سرت پوچ سگی میشه آدمی که ندیدی هیچ وقتا تو باید بذاری واسه رفت زودتر اونی که میخواست ابدی باشه. هر سوالی دار جواب هر جوابی سوال بیجا میده سرتو به باد. داد میزنت میگی چی شدی باز. میبینی گرونی میذاره سر به سرت. رفیقاتم این میکنن دست به سرت. حرفای کسی هم نمیره تو مغز سرت. کسی که انتظار دارم از خانواده‌ام. من که اگه کسی هم نباشه نیستم تنها. شعرام کنار من هستم دردام جالیت افتیم سوال که چطور. آزادی کلام داری ولی ساکتی به مجنون. منتظر فردایی که بخوابی نخوابی میاد به هر حال. حال ما رو نگاه زندگی میکنیم این نوع بیمار بیکار میشیم تو خونه منتظر معجزه الهی. خیلی ها میگن دوست دارم پول بیاد به سمتشون. آره خنده داره اینم حرفشون. چقدر دویدی واسه پول پس تش رسیدی به بنبست.